سلام مجدد. ستایش نوری نور می پردازه در دلهای ما، در ذهنهای ما با قصه که داره. ستایش خوش آمدی، شروع کن. سپاسگزارم شهزاد جان و نجیبه جان. سلام خدمت نجیبه جان و شهزاد جان و بینده های عزیز تقدیم میکنم. اطفال عزیز، امروز من برایتان قصه حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را برایتان میکنم. امید که از این پند بگیرید و برایتان جالب تمام شود. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بعد از ادای نماز با اصحابان صحبت میکرد. وقت صحبت میکرد یک شخص داخل مسجد شد و گفت به حضرت محمد صلی الله علیه و اصحابان سلام داد و گفت ای محمد، من از راه دور آمدم و بسیار گرسنه هستم. می شود که امشب مهمان شام. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم باز آبانش بسیار مهمان دوست بودم و مهمانانشان را احترام می کردن. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گفت درست است، بشین. بعد دیگر هم برایش گفت یکی از حسابش را روان کرد، برو به خانه هر چیز بخوردن از بیار. یکی حسابش به خانه رفت و دروازه را تک تک زد. خانمش وز کرد و گفت چیز بخوردن دارید؟ خانمش دید اما چیز بخوردن نبود. پس آمد به حضرت محمد صلی الله علیه و سلام گفت چیز بخوردن در خانه شما نبود. حضرت محمد صلی الله علیه و سلام رو بس آبانش کرد و گفت کی میخواد این شخص را مهمان کند؟ همه میگفت من. ابو طلحه بسیار شله بود و از محمد صلی الله علیه و سلام گفت درست است، تو این را مهمان کن. حضرت محمد صلی الله علیه و سلام ابو طلحه آن را مهمان کرد و به خود این فکر بود در خانه چیز بخوردن است یا نه. وقتی که به خانه رسید بهترین جای به مهمانش آماده کرد و اجازه گرفت و به آشپزخانه رفت و به خانمش گفت چیز بخوردن دارین؟ گفت نه خیر بچه هم گرس نخوابیدن، یک کاسه سوب است که به یک نفر بس میکند. درست است، گفت آمده کم. وقتی که سفره را آماده کردن و یک کاسه سوب ماندن، خانمش به قصد همیشه هم را پایین انداخت و مصروف بند کردنش هم بود تا نفهمد که حضرت ابو طلحه چیز نمیخورد. ممیزه ابو طلحه قاشق را پایین و بالا میکرد که نفهمد میمانش من چیز نمیخورم. وقتی که نان خلا شد و کم صحبت کردن و نماز و خفتن خوندن و استراحت کردن، ابو طلحه با خانمش گرسنه خوابیدن و وقتی شد صبح، ممیزه محمد صلی الله علیه و سلم به مسجد بود و ابو طلحه با میمانش به مسجد رفت. به مسجد رفت، از محمد صلی الله علیه و سلم گفت امروز سیر شدی؟ گفت بله یا سیر شدم. ابو طلحه پرسید حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گفت دیشب بر مهمان چی دادی؟ ابو طلحه نمیگفت اما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم اصرار کرد و برایش گفت و حضرت محمد صلی الله علیه و سلم به ابو طلحه گفت برای تو مژده دارم، از کار دیشب خداوند جل جلاله از تو خوشنود شد. و از ابو طلحه بسیار خوشحال شد و گفت چی چیز بهتر از خوشنودی الله تعالی و رسول خدا نیست؟ مفهوم قصه ما، مهمان دوست خداست. ما نباید مهمان خدا آزار بتیم و در هر حالت از آنها قدردانی کنیم. تشکر از توجهید. دیر خو دیر خسته ستایش جان، قصه تاسو واوریدله او ستایش جان هم د امید بهار شرکت د خوانه توفی دی او زه یو خاص تشکر کوم د شرکت امید بهار د خوانه چې همیشه خبرونه کې دانه چی واز سپانسر دی د ماشومان لپاره همیشه توفی را لګي او د بیوزله خلکو لپاره هم فرشته جان لپاره هم پیسې را لګوي. دغه څخه ډیره زیاته مننه کوم عادل جان، از خو تم تشکر. تشکر از شما. انشالله که فردا هم با هم باشیم. 1/27 رمضان چی یک روز مبارکم و دیگه ای که آخرین روز برنامه ای فصل ما شماست. خداوند آخرین برنامه ما نداشته باشه. انشالله تا فردا که با آخرین روز ای فصل و ای برنامه در خدمتتون حاضر میشیم. شما را به خداوند کریم و رحیم سپرده، شبتان بخیر، کامگار باشین.